اجازه بدین نکنید. اتفاقا این مسئله رو من با خانم فکر کنم مریم میلانی بود در تلویزیون ملی ایران چندین سال پیش داشتن و درست همین سوال رو مطرح کردن. نکنید یهودی بودن نه فقط از مادر، یعنی مادر یهودی و یا اینی که کانورژن گذرونده باشه و طبق مراسمی که میتونه یک سال تا یک سال و نیم به طول بیانجامه که از نظر ذهنیت خودش بدون تغییراتی در اون ایجاد کنه، اون هم بر این بر روی تبلیغات میگم دو نفر با هم دیگه ازدواج کرده باشن، برای اینکه اونطوری که باید شاهده فرزندان و نسل دیگری رو بتونن بیان و آموزش بدن که بین دو فرهنگ گیر نکنه. مسئله دوم این هستش که کسی که در شما اگر در نظر بگیرید مثلا بزرگانی ما در یهودیت داشته و داریم، نکنید اول از همه گفتم که ما در یهودیت یک تبلیغات نداریم، دو اینی که هر فردی از روی خودشناسی خودش به خدای خودش میاد و میرسه. ما در وهله اول باید اعیاد و جشنها و روز شنبه و آداب و مراسمی که در این روزها دارند رو بیاموزه. دو نیایش هستش، به چگونه نیایش روزانه و سه نیایش که در روز هست و به چگونه باید انجام بده. ولی از همه مهمتر نه خود مسئله اینجاست که ما به دنبال افرادی نیستیم که بر این باشن که بیان دولاراس بشن یا زانو بزنن یا اینکه سر کرنش فرود بیارن یا اینکه سر سجده. مسئله بر این که ما نمیایم تبلیغات بکنیم. کسی که از مادر زاده